بعد روی گل این امولسیفایر رو ما چی مثلا خب خود کلمه بهمون میگه که این امولسیفای کننده است، ولی اینم باز به ما کمک نمیکنه بفهمیم چیه. پس بذارید اول از امولسیون شروع کنم. سس ها معمولا امولسیونه، همون سالاد اولویه و سالاد ماکارونی که خیلی دوست دارید مایونزش امولسیونه. بستنی ها هم امولسیونه. شیرها هم میشه گفت امولسیونه. امولسیون و امولسیفایر توی آشپزخونه و صنعت غذا کلمه‌های بسیار پرکاربردی هستند که بعضی وقتا هم اشتباه به کار میرن. دلیلش هم بی‌سوادی یکی مثل من نیست، چون بعضی وقتا یه چیزایی رو نمیشه درست طبقه بندی کرد. مثلا آش سوپه ولی سوپ غذا نیست، ولی حالا ما آشم به عنوان غذا میخوریم. اصلا امولسیون چیه؟ برای داشتن امولسیون حداقل 2 تا مایع مخلوط ناپذیر نیاز داریم که در واقع تو صنعت غذا فقط یه ترکیب هست که ما میخوریم به عنوان غذا، که اونم آب و روغنه. کلیترش رو بگم میشه آب و مایعات محلول در آب و روغن. مخلوط نشدن آب و روغن هم که خیلی واضحه، چون هر وقت که بخوایم این دوتا رو با هم مخلوط کنیم بلافاصله روغن میاد بالای آب قرار میگیره و از هم جدا میشه، چون روغن چگالی کمتری داره و از آب سبکتره، به خاطر همین میاد بالای آب. اما دلیل مخلوط نشدن این دوتا بازم چگالی نیست. احتمالاً فکر کنید که مولکول‌های آب و روغن همدیگه رو پس میزنن، مثل آهنربا. ولی این هم نیست. مولکول‌های آب و روغن همدیگه رو پس نمیزنن و فقط با همدیگه پیوند برقرار نمیکنن. مولکول‌های آب با پیوند هیدروژنی به همدیگه وصل شدن و وقتی که این مولکول بغل روغن میذاریم این پیوندها برقرار نمیشه. حالا اگر این مخلوط رو خیلی سریع هم بزنیم شاید واسه یک لحظه خیلی کوتاه ما یه امولسیون داشته باشیم، ولی این امولسیون یه امولسیون ناپایداره. یکی از راه‌های پایدار کردن امولسیون غلیظ کردن اونه، مثل اضافه کردن نشاسته. غلیظ کردن باعث میشه که اون مولکول‌های آب و روغن که از هم جدا شدن خیلی دیرتر و کندتر به هم دیگه بچسبن و یه حجم زیادی از آب و روغن جدا از هم ببینیم، مثل سوپ شیر یا سوپ قارچ. خب احتمالاً بعضیا بگن که غلیظ کننده ها که امولسیفایر نیستن. این عنوانیه که به ماده های میگن که آب و روغن رو در حد مولکولی به هم دیگه وصل میکنن. بزرگترین مثالش هم پروتئین ها هستن. الان شاید بپرسید چجوری؟ باید به ساختار پروتئین ها نگاه کنید. پروتئین ها یه سر آبدوست دارن که مولکول های آب به اون وصل میشه و یه سر آبگریز دارن که روغن ها به اون وصل میشن و مثل یک پل اینها رو به هم دیگه وصل میکنه. یکی از جاهایی که اینجور امولسیون رو میتونیم ببینیم شیره. شیر 4 بخش اصلی داره که میشه آب، قند، چربی و پروتئین. قند لاکتوز که محلول در آب. توی این آب یه مقداری هم پروتئین کازئین و وی هست. اما مقدار دیگه از این پروتئین ها چربی های شیر رو پوشوندن و اونها رو وصل کردن به آب. بعضی هستن که میگن شیر امولسیون نیست، یه کلوئیده. همه امولسیون ها کلوئید هستن، اما همه کلوئیدها امولسیون نیستن. امولسیون ها حداقل از 2 تا مایع تشکیل شدن، اما کلوئیدها میتونن از مایع و جامد یا مثلا مایع و گاز تشکیل شده باشه، که از اونجایی که بعضی وقتا چربی شیر رو میتونن جامد در نظر بگیرن میتونن بگن که شیر کلوئیده. اما همه پروتئینا به خوبی پروتئین های شیر امولسیفایر خوبی نیستن. کازئین یه امولسیفایر خیلی خوبه که مسئولیت امولسیون کره رو بر عهده داره. در مورد کره هم که تو ویدیو قبلی خیلی صحبت کردیم و میتونید بعد از این ویدیو اون ویدیو رو ببینید. کاربرد امولسیفایرها رو در سس ها خیلی میبینیم. سس ها معمولا از مواد محلول در آب و روغن تشکیل شده. مثلا روغن و سرکه یا آب لیمو که با هم مخلوط نمیشن و با استفاده از زرده تخم مرغ میتونیم تبدیلش کنیم به سس مایونز. اینجا لسیتین زرده تخم مرغ وظیفه امولسیفایر رو داره. اما از اونجایی که این امولسیفایرها پروتئین هستند خیلی حساسن به حرارت. مثلا اگر کره رو حرارت بدیم تا وقتی که بجوشه و حباب بزنه میبینیم که پروتئین های کازئین دنوتوره میشن و ساختارشون تغییر میکنه و دیگه نمیتونن آب و چربی کره رو پیش هم نگه دارن و در آخر ته‌نشین میشن. تو سس پنیر هم میتونیم از کازئین به عنوان امولسیفایر استفاده کنیم، اما برای ذوب کردن پنیرمون که میشه پنیر چدار یا پنیر پیتزا باید اون رو حرارت بدیم که اینجا کارمون سخت میشه. اینجاست که به جای پروتئین ها از نمک های امولسیفایر استفاده میکنن، مثل سدیم فسفات و سدیم سیترات. سدیم سیترات هم میتونید خیلی جالب تو خونه خودتون درست کنید، چون که سیتریک اسید دارید که همون لیموه. فقط کافیه نیم قاشق چایخوری جوش شیرین یا همون سدیم بیکربنات و آب یک لیموی سنگی یا حدود 50 میلی لیتر آب لیمو رو با هم مخلوط کنید و بذارید واکنش بده. وقتی واکنش تموم شد شما یه محلول سدیم سیترات دارید که میتونید یک کمی شیر و یک کم پنیر چدار بهش اضافه کنید و
دیپ چدار درست کنید. این سس خیلی پایداریه و دماش رو تا حد جوش هم میتونید بالا ببرید و سستون خراب نشه. اینجا سدیم سیترات جای کلسیم داخل کازئین رو میگیره و باعث پایدارتر شدن امولسیون ما میشه. امولسیفایرها یکی از مهمترین بخش غذاها هستن و در صنعت غذا خیلی کاربرد دارن. کیفیت و پایداری غذاها و محصولاتی که میخرید و میخورید به اینا بستگی داره. از این به بعدم هر وقت که سس میریزید رو سالادتون میدونید چه خبره.